رونالدو و مسی با درآمدشون چیکار میکنن؟ ارزشمندترین دارایی ستاره‌های دنیای فوتبال چیه؟ امروز می‌خوایم تو برنامه فوکس بریم تو دل زندگی خصوصی فوتبالیستای بزرگ یا ببینیم که زندگی لاکچری اونا چجوری میگذره. یه جورایی میشه گفت وقتی که یه ترکیب از استعداد، ثروت و شهرت وجود داره قراره چه اتفاقی بیفته. میخواید بهتون بگم یه معجونی درست میشه که این معجونه به شکلیه که شما هر چقدر پولاتون رو خرج بکنید هیچ محدودیتی وجود نداره و انگار پولاتون هیچ موقع قرار نیست تموم بشه. بنابراین امروز می‌خوایم بریم سراغ تجملات دیوونه کننده‌ای که تو زندگی برخی از این فوتبالیست‌ها وجود داره. فوتبالیستایی که امروز می‌خوایم بریم سراغشون جود بیلینگهام، کریم بنزما، هالند، دیوید بکام، زلاتان ابراهیموویچ، لیونل مسی و رونالدو هستن. آماده باشید که می‌خوایم بیایم سراغتون. تا پایان برنامه با ما همراه باشید. جود بیلینگهام اولین نفری که می‌خوایم بریم سراغش. یکی از اون استعدادهای جوونی که گل کرده و البته بسیار موفقه و ثروت قابل توجهی رو هم به دست آورده. دوست جود بیلینگهام یه سرویس بسیار لوکس داره که جود بیلینگهام به خاطر اون سرویسه و به خاطر اینکه با اون طرف دوست هست یه سری قابلیت‌ها و خدمات فوق‌العاده زیادی دریافت می‌کنه. مثلا خیلی از کشورهایی که میره میتونه توی هتل‌های بسیار گرون قیمت و لوکسشون اقامت داشته باشه، میتونه از ماشین‌های فوق‌العاده لوکس استفاده بکنه و علاوه بر اون هواپیمای شخصی هم حتی جود بیلینگهام داره. یکی از اون مواردی که حسابی سر و صدا کرد مربوط به هواپیمای ایرباس A320 بود که برای بروسیا دورتموند هست و مخصوص باشگاه طراحی شده بود و به صورت کاملا اختصاصی برای جود بیلینگهام استفاده می‌شدش. این هواپیما سرعتش 515 مایل در ساعت هستش و جای کافی برای کل تیم وجود داره. حالا شاید خودتون بپرسید اجاره این هواپیمای چقدره؟ اجاره این هواپیما ساعتی حدود 118,600 دلار هزینه برمی‌داره که جود بیلینگهام خیلی اوقات پول خودش رو خرج میکنه و توی این هواپیما اقامت داره. نفر بعدی کریم بنزما. کریم بنزما کلی وسیله منحصر به فرد و البته فوق‌العاده گرون رو توی خونه خودش داره. اولیش که بخوایم باهاش شروع بکنیم اون 250,000 دلار رو صرف فقط این کرده که یه توپ عیونی رو برای تزیین خونه‌اش درست بکنه. 250,000 دلار دیوونه کننده است نه؟ بعد نکته که توی توپ وجود داره اینه که 72,000 تا الماس سیاه و سفید توی این توپ به کار بردن و این حسابی سر و صدا کرده بود و باعث شده بود که کریم بنزما حسابی زیر ذره‌بین رسانه‌ها بره، اما از دید خودش یه چیز منحصر به فرد و جذاب بودش. بریم سراغ موضوع بعدی. ولخرجی‌های کریم بنزما فقط به این موضوع تموم نمیشه. موضوع بعدی که وجود داره راجع به جت شخصی کریم بنزما هست که فوق‌العاده گرون و لاکچریه و یکی از گرونترین جت‌های شخصی که یه فوتبالیست تو کل دنیا داره. جت شخصی کریم بنزما 600 کیلومتر توی ساعت رو میتونه بره که سرعت فوق‌العاده هستش و علاوه بر اون با حروف اول اسم خودش جت شخصیش رو در واقع شخصی سازی کرده و تزیین کرده و نکته بعدی اینه که 8 نفر توی این جت میتونن حضور داشته باشن و اجازه میده که سگش هم یکی از اون نفرات باشه که معمولا باش اینور اونور هم میره و کلا این جت 13 میلیون دلار براش آب خورده که رقم دیوونه کننده ای هستش. بنزما یه کلکسیون ماشین فوق العاده باحال هم داره که این کلکسیون ماشیناش بالای 15 میلیون دلار ارزش گذاری شدن. توی ماشین هایی که داره فراری رو میتونیم ببینیم، مکلارن های رنگارنگ و البته رولز رویس هایی که هر کدومش حدود 400,000 دلار قیمت دارن و اینم بخشی از زندگی فوق العاده لاکچری و لوکس کریم بنزما هستش. یه جت اسکی هم داره که البته خود اون جت اسکی گرون نیست، ولی جت اسکیش رو توی یه قایق خیلی لوکس یا همون سوپر یات نگه می‌داره که 5 تا سویت، یه باشگاه بدنسازی و یه جکوزی باحال هم داره. کل این مجموعه 7 میلیون دلار برای کریم بنزما هزینه داشته. علاوه بر اون بنزما یک کلکسیون فوق‌العاده لوکس و گرون ساعت‌های مختلف رو هم داره که یکی از ساعت‌هاش یه مدل خاص از برند RAR هستش که از یه پیست معروف توی ابوظبی الهام گرفته شده و 750,000 دلار فقط این ساعت هزینه گذاشته روی دست کریم بنزما و کل اون کلکسیون ساعتاش بالای 2 میلیون دلار ارزش داره. نفر بعدی که می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم ایرلینگ هالنده.
ارلینگ هالند کلا دوست داره پولای خودش رو روی چیزای خیلی باحالی سرمایه گذاری بکنه یا چیزای خیلی باحالی رو بخره. بازیکن فوق العاده دست و دلبازی هم هستش. زمانی که توی دورتموند حضور داشت برای کل اعضای تیمش یعنی بازیکن‌ها و مربی‌ها ساعت هدیه خریده بود. به بازیکن‌ها ساعت رولکس داده بود و برای مربی تیم خودش ساعت اومگا خریده بود. در نهایت هم باعث شد که $500,000 روی دستش هزینه بذاره. اما گرونترین چیزی که هالند داشته چیه؟ قبل اینکه بریم سراغ این موضوع با هم دیگه بررسیش بکنیم، اگه تا اینجای کار از این ویدیو لذت بردید حتما اونو لایک بکنید، با دوستان خودتون به اشتراک بذارید، کانال رسانه طرفداری رو هم سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید که اگه ویدیوهای جدید اومدن از اونا آگاه بشید. گرونترین چیزی که ارلینگ هالند خریده جت بوده. اونو پدرش 2 نفری اومدن روی یه شرکتی که خدمات شخصی جت رو در واقع ارائه میکنه $20 میلیون سرمایه گذاری کردن. این سرمایه گذاری توی کشور نروژ انجام شده. فعلا هم توی کشور نروژ فقط این شرکت، اما به گفته پدر ارلینگ هالند اونا برنامه‌شون اینه که این موضوع به کل دنیا گسترش پیدا بکنه و شرکت خودشون رو هی بزرگ و بزرگتر بکنن. البته ارلینگ هالند کلی هم ماشین لوکس و باحال و گرون داره که به طور مثال یه آودی RS6 داره که در واقع واگن استیشن هستش که یه واگن استیشنی که حدود $100,000 هزینه‌اش هستش، یا یه رنج روور SVR داره که قیمتش حدوداً $170,000 هست. البته ارلینگ هالند یه ویلای فوق‌العاده مجلل و لوکس هم توی کشور خودش یعنی نروژ داره که یه منظر فوق‌العاده از آب دره‌ای که اونجا وجود داره هستش روبروی این ویلا. و البته این ویلا یه سالن بدنسازی، یه استخر سرپوشیده و یه سینمای خصوصی هم داره که اون رو منحصر به فرد میکنه توی کشور نروژ. با وجود سن کم اما ارلینگ هالند فوق‌العاده آدم باهوشیه. نگاه که می‌کنی می‌بینیم سرمایه‌گذاری‌های قابل توجهی رو انجام داده. علاوه بر اون شرکتی که در مورد جت شخصی بود، یه سرمایه‌گذاری دیگر رو هم انجام داده که مربوط میشه به یه شرکت در واقع ورزشی، بازاریابی ورزشی به نام هایس اسپورت که اونم توی کشور نروژ هستش. ارلینگ هالند هزینه زیادی هم برای رژیم شخصی خودش انجام میده چون معتقد موفقیت اون معادل هست با رژیم درستی که بتونه اون رو در نظر بگیره. سالهای قبل یادتون باشه رونالدو هم همیشه این کار رو انجام میداد و میگفت هزینه بسیار زیادی رو برای این موضوع انجام میشه. هالند هم همین کار رو داره انجام میده. هر وعده غذایی ارلینگ هالند با این رژیم غذاییش €1000 هزینه داره. علاوه بر اون کلا سبک زندگی هالند به گفته نزدیکاش فوق العاده پرخرج هستش و یه زندگی داره که خب خیلی خرج میکنه، خیلی تفریح میکنه و پولایی که در میاره راحت به قول معروف میده میره. البته کنارش داره سرمایه گذاری رو هم انجام میده. ولی همه اینا رو گفتیم، یه کار خوب ارلینگ هالند رو هم بگیم. اون به شدت به خیریه‌ها کمک میکنه و در سال بخش زیادی از دستمزد خودش رو به خیریه‌ها میده. واقعا دمش گرم. نفر بعدی که می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم با گذشت بیش از 10 دهه از بازنشستگیش همچنان یکی از ثروتمندترین آدمای دنیای فوتبال محسوب میشه. بله، درست حدس زدید. میخوایم راجع به دیوید بکام صحبت بکنیم، کسی که هم توی زمین هم خارج از زمین موفقیت‌های قابل توجهی رو به دست آورد و حالا به خاطر مالکیت باشگاه اینتر میامی و همچنان اون درآمدی که خارج از زمین فوتبال داره یکی از ثروتمندترین آدمای دنیای فوتبال محسوب میشه. دیوید بکام کلی املاک داره. این املاک و مستقلاتی که به دست آورده توی سالهای اخیر به نظرتون چقدر میارزه؟ $92 میلیون ارزش این املاک و مستقلات هستش که توی کشورهای مختلفی هم پخش شدن. میخوایم بهشون اشاره بکنیم. یه عمارت فوق‌العاده بی‌نظیر داره توی لندن کشور خودش که $40 میلیون میارزه. یه پنت هاوس $24 میلیون توی فلوریدا داره. یه آپارتمان مجلل $5 میلیون توی برج خلیفه توی دبی و البته یه ویلا توی پولیا و یه ملک $8 میلیون دیگه توی کشور خودش انگلیس. همه اینا در نهایت $92 میلیون سرمایه هستش که اون به شکل املاک و مستقلات توی کشورهای مختلف به دستشون آورده. دیوید بکام علاوه بر اینا یک کلکسیون ماشین هم داره که بیش از $3 میلیون ارزشش هست و کلی ماشین لوکس و منحصر به فرد توی این کلکسیون دیده میشه. مثلا یه پورشه 911 توربو داره، یه کپی از ماشین قهرمان خودش استیو مک‌کوین، یه جگوار مدل 2022 داره و یه بنتلی BGA مدل 2016، چند تا فراری، لامبورگینی
لامبورگینی و مازراتی دیگه هم توی کلکسیون ماشیناش دیده میشن که فوق العاده هستن. گرونترین ماشینی هم که توی کلکسیونش وجود داره یه رولز رویس گوست هستش مدل 2022 که ارزشش $434,000 که دیگه مغزتون فکر کنم واقعا سود بکشه. تقریبا $500,000 ارزش فقط این ماشینی هستش که دیوید بکام داره. یه سری شایعات هم وجود داره که خب من خودم خندم میگیره راجع به اینکه دیوید بکام یه توالت از جنس طلا هم داره که البته هیچ موقع تایید نشده، هیچ موقع تکذیب هم نشده، جزء ابهامات زندگی شخصی دیوید بکام هستش که خب خیلی‌ها دنبال این بودن که آیا واقعا یه توالت از جنس طلا توی خونه دیوید بکام وجود داره یا نه، که هیچ موقع مشخص نشدش. یه کلکسیون باحال از ساعت‌های مختلف هم دیوید بکام داره، مثل تودور، رولکس، پک فلیپ و جی اند کیو که جزء مدل‌هایی هستن که توی کلکسیون ساعت‌های دیوید بکام دیده میشن. نکته بعدی که وجود داره اینه که مهمترین و گرونترین ساعتی که توی این کلکسیون به چشم میخوره یه رولکس دیپسی 44 میلیمتریه که حدود $116,000 ارزش داره. علاوه بر اون دیوید بکام و همسرش ویکتوریا یک کلکسیون هنری قابل توجه هم دارن که رفتن آثار هنرمندای بزرگ دنیا رو جمع آوری کردن و ارزش این کلکسیون هم $44,000,000 هستش. زلاتان ابراهیموویچ یکی از مشهورترین مهاجمای تاریخ دنیای فوتباله که به خاطر گل‌های بی‌نظیرش ترسوندن مدافعای حریف و البته خریدن ماشین توی روز تولدش شناخته میشه. درسته زلاتان ابراهیموویچ هر سال کلی هزینه میکنه توی روز تولدش، به خودش حال میده. یعنی واسه خودش میره ماشین گرون قیمت میخره، از اون ماشینایی که تو دنیا در تعداد بسیار محدودی تولید میشن و میگیره. قبل اینکه بریم سراغ این موضوع من بگم اگه تا اینجا لذت بردید از این ویدیو حتما اون رو لایک بکنید، با دوستان خودتون به اشتراک بذارید و کانال رسانه طرفداری رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید که اگه ویدیوی جدید اومد از اونا آگاه بشید. بریم سراغ زلاتان و ماجرای خریدن ماشین هایی که در روز تولدش این کار رو انجام میده. توی تولد 38 سالگی خودش یه فراری خرید، یه فراری مونزا مدل 2SP که فقط 499 تا توی کل دنیا از این ماشین وجود داشت. حالا به نظرتون قیمتش چقدر بود؟ $11.75 این ماشینه میارزید. انقدر خفن بود و انقدر خفن هست که در واقع راننده های دنیای فرمول 1 هم مثلا آرزو دارن که با این ماشینه رانندگی بکنن و تحت تاثیر قرار گرفتن بعد از تولید این ماشینه و بی‌نظیره، واقعا توی دنیا رو دستش وجود نداره. توی تولد 39 سالگی زلاتان ابراهیموویچ تصمیم گرفت پیراهن میلان رو که به تن میکرد یه ماشین هم بگیره که ست بکنه با اون پیراهن میلانه. خیلی شاید براتون عجیب باشه. یه پورشه 911 تار ادیشن گرفت که در واقع قیمت این ماشینه $230,000 بود. وقتی به سن 40 سالگی رسید همچنان این رواله ادامه داشتش و اون با خرید یه فراری طلایی 90 SP همه رو شگفت زده کرد. این ماشینه بخوایم جزئیات فنیش رو بگیم 1000 اسب بخار قدرت داره و فقط توی 2.2 ثانیه از 0 به 100 میرسه سرعتش و بی‌نظیر هستش و البته بیش از $500,000 هم ارزش این ماشینه هستش. زلاتان توی تولد 41 سالگیش 2 تا ماشین گرفت. این بار دیگه خبری یه دونه ماشین نبود، 2 تا ماشین فوق العاده لوکس خرید که از اونها هم توی کل دنیا بسیار محدود بودش. در واقع کلا زلاتان عاشق ماشینایی هستش که محدودن، یعنی توی تعداد محدود تولید میشن. خودش این موضوع رو گفته. مثلا بین اون 2 تا ماشینه که گرفت یه مدل دیوتونا 3SP دیده میشد، مدل فراری که فقط 599 تا توی کل دنیا ازش تولید شده بود و $250,000,000 هم هزینه این ماشینه بودش که در نهایت زلاتان اون رو پرداخت کرد و واسه خودش جشن گرفت. نوبتی هم باشه نوبت لئو مسی است، کسی که بیشترین توپ طلا رو در کل تاریخ به دست آورده. لیونل مسی یه عمارت $7,000,000 فوق العاده بی‌نظیر توی بارسلونا داره که دور و برش هم پر از اتفاقات قشنگ و البته چیزهایی هستش که فوق العاده اونجا رو جذاب‌تر میکنه. مثلا دریای مدیترانه‌ای که وجود داره یا تپه‌های کاتالان که اونجا حضور دارن و در واقع این عمارت لیونل مسی رو بیش از پیش جذاب میکنن. توی خود عمارتش هم یه سینمای اختصاصی داره واسه فیلم دیدن، یه باشگاه بدنسازی هم داره، یه صخره باحال هم توش وجود داره. اما از همه اینا
باحال‌تر اینه که لیونل مسی رفته خونه‌های دور و بریاش هم خریده. یعنی به گفته خودش همسایه‌اش خیلی سر و صدا می‌کردن، به خاطر همین میرفتن رو مخش. لیونل مسی هم حال نکرده با این کاره، رفته خونه‌هاش رو در جا خریده که خیلی اتفاق جالب و باحالی هستش. توی سال 2009 لیونل مسی 1.8 میلیون دلار هزینه میکنه، همسایه بغل دستیش رو میره سراغش و خونه‌اش رو میخره از اون. علاوه بر اینا لیونل مسی یه جت داره که تو کل دنیا نظیرش وجود نداره. مدل این جت 5 گالف استریم هستش که هزینه اون یا ارزشی که داره 33 میلیون دلار هستش. با این جت فوق العاده لوکس میتونید تو کل دنیا سفر بکنید، کیفشو ببرید و میگم مثلا تو کل دنیا نظیرش وجود نداره. و اگرم لیونل مسی حال و حوصله جت خودش رو نداشته باشه، خودش گفته که میره سراغ جت‌های دیگه و اونا رو اجاره میکنه و بارها و بارها شده که میلیون ها دلار سر این موضوع هزینه کرده و اصلا واسش مهم نیستش. مسی واسه تعطیلاتش هم حسابی خرج میکنه و خیلی اوقات کشتی تفریحی رو میره سراغشون و اجاره میکنه که کرایه مثلا یه هفتهش نیم میلیون دلار هستش. و البته کلی چیز گرون قیمت دیگه هم توی زندگی لیونل مسی وجود داره که زندگی اون رو حسابی مجلل و لوکس کرده. آخرین موردی که می‌خوایم با هم دیگه بررسی بکنیم کریستیانو رونالدو هستش. کریستیانو رونالدو کلی چیز لوکس و گرون قیمت توی زندگی شخصی خودش داره، اما اون هیچ وقت از دادن هدیه‌های گرون قیمت به پارتنر خودش یعنی جورجینا دریغ نکرده. یه نکته جالب وجود داره، مثلا یه انگشتر نامزدی بهش داده که 3 میلیون دلار میارزیده، یا یه ساعت گرون قیمت 60000 دلاری و یه دستبند الماسی 160000 دلاری و توی سالهای اخیر به نامزد خودش هدیه کرده. و خب جالب و در کل بیش از 4 میلیون دلار جواهرات رو برای جورجینا خریده. یه جوری عشق برای رونالدو هیچ قیمتی نداره و هر چقدر که لازم باشه هزینه این موضوع میکنه. شاید دیوونه کننده به نظر بیاد ولی خب رونالدو دوست داره این کارا رو انجام بده. خاص‌ترین ماشینایی که توی دنیا وجود دارن توی کلکسیون ماشینای فانتزی کریستیانو رونالدو دیده میشن. اصلا دیوونه اینه که یه ماشینی که خیلی کمیابه تو کل دنیا بره سراغش، هر جوری شده که اون ماشینه رو بخره و مال خودش بکنه و یه جوری حیرت انگیزه. و کلی ماشین سوپر اسپورت از برندهای مختلف از جمله لامبورگینی، رولز رویس، بنتلی، پورشه و مرسدس بنز توی سالهای مختلف خریداری کرده. توی سال 2019 رونالدو برای خریدن یه ماشین نادر و پرسرعت به اسم مکلارن سنا بیش از 1 میلیون دلار رو خرج کردش. اون ماشین فوق العاده بودش و تقریبا 500 تا فقط توی دنیا ازش وجود داشت که یکیش واسه کریستیانو رونالدو شدش و می‌خواست یکی از اون ورزشکارایی باشه که تو کل دنیا این رو داره. نکته جالب اینه که کلی از ورزشکارای NBA و گلف و حتی لیونل مسی تلاش کردن این ماشینا رو بگیرن، نتونستن بخرن. در نهایت رونالدو شد تنها ورزشکاری که این مدل ماشین رو داره و کلا خودش هم گفته علاقه داره که هر هفته دنبال بکنه این موضوع رو و اون ماشینای نادری که تو کل دنیا وجود دارن رو در واقع بخره و براش بسیار منحصر به فرده. این ماشین توی 3 ثانیه از 0 به 100 کیلومتر میرسه، یعنی اینقدر بی‌نظیر هستش توی کل دنیا. البته کلی چیز منحصر به فرد دیگه هم توی زندگی رونالدو وجود داره ولی خب مهمتریناش اینا بودن. این بود برنامه امروز فوکس. امیدوارم که لذت برده باشید در برنامه امروز. یادتون نره که کانال رسانه ترفیعی رو سابسکرایب بکنید، این ویدیو رو حتما لایک بکنید، با دوستان خودتون به اشتراک بذارید. امیدوارم لذت برده باشید. اگه فوتبالیست دیگه‌ای رو میشناسید که زندگی لاکچری داره و به این شکل هست، حتما بیاید برامون کامنت بذارید. اصلا نظر خودتون چیه؟ اگه کلی پول داشتید چیکار می‌کردید؟ اینجوری خرجش می‌کردید یا به شکل‌های دیگه؟ حتما بیاید برامون کامنت بذارید. امیدوارم از برنامه امروز لذت برده باشید. تا یه برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.